مغز و این اپیزود هم در مورد مغزه. ولی مغز کی؟ یه سریایی که دیوونن. یعنی من اگه الان بشینم با خودم نشخوار کنم بگم که نکنه فردا فلان کارمندم این کارو بکنه، مغز من فکر کنه واقعا این اتفاق افتاده. مغز قاعدتا معمولا واقع بینه. مغز منفی نگره معمولا. آره یعنی واقع بینم حتی نیستش. خب اینا چیه؟ مغزشون چه فرق میکنه؟ مغز خر خوردن چیه داستانش؟ یا میگفت نه این شیره که داره اینجوری میاد سمت من دوستم داره میخواد منو بغل کنه. یعنی تمام مثبت نگران منقرض میشن. صدا بردار ما استرس میکروفون تو رو دیگه نمیذارم ناز. به هر حال تلاشت قابل تقدیر. نفس بکش، اینجوری نگاه نکن. سلام، من مانوئل هستم و اینجا چالش تایم. خب در خدمت پیام بهرامپور هستیم. پیام ما از کی هم دیگه رو میشناسیم؟ فکر کنم 92 آخ چی بود داستان؟ من یه هیچ وقت یادم نمیره. اول اینکه داخل پرواز ما سال 92 پخش زنده میکردیم و کسی پخش زنده نمیکرد، این به کنار. ولی همون بهتر که کسی نمیکرد پخش زنده، چون اینترنت اون دور زمان پایداری خوبی نداشت برای این شرایط. ما توی برج میلاد یه رویداد شما داشتی، این سمینار داشت پخش زنده میکرد که به چخرا دقیقاً که خیلی هم بد شد. کلی هم بلیت فروخته بودیم براش. اون موقع فکر کنم 200-300 نفر بود. 200-300 نفر و خیلی آبروم رفت خلاصه. و از اونجا بود که ما هم دوست شدیم. خیلی جالبه. و در خدمت پیام واقعا من همیشه میگم که چون متمرکز شد روی چیزی که میخواد، خدا رو شکر به جایی که میخواست برسه. حالا نمیدونم چیزی که میخواد رسیده بهش یا نه، ولی به هر حال تلاشت قابل تقدیر. مرسی، خیلی متشکرم. خب یه معرفی از خودت بکن برای بچه‌ای که نمیشناسن. حتما. من پیامم و از سال 92 جرأت اینو داشتم کار کارمندیمو بذارم کنار و اومدم فضای سایت خودم رو انداختم، شروع کردم آموزش سخنرانی و فن بیان. اون موقع واقعا نبود، یعنی اون موقع سال 92 به کسی میگفتی میخوام آموزش فن بیان بدم، گفتم فن بیان چیه؟ بعد میگفتیم آموزش فن بیان در اینترنت، خیلی بیشتر تعجب میکرد. بعد آموزش فن بیان در اینترنت توسط من حالا 10 سال پیش که 20 سالم بود، طبیعتاً خیلی بیشتر تعجب برانگیز بود. ولی شروع کردم و خب خوشحالم الان علاوه بر مجموعه بیشتر از یک مجموعه آموزشی هست، چند تا استارتاپ داریم در حیطه روانشناسی، در حیطه مدیتیشن، تربیت فرزند و حیطه‌های مختلف. خب بسیار بیشتر از یک چیکار می‌کنه؟ بیشتر از یک ارائه خدمات آموزشی میده، مهارت‌های زندگی و کسب و کار، بیشتر با تاکید مهارت‌های نرم. بسیار. خودت تخصصت چیه؟ من علاقه‌مندی و تخصصم توی 2 تا حیطه است. یه قسمت کسب و کاره که اولش واقعا یاد گرفتم برای کسب و کار خودم، بعد دیدم خب به درد خیلی‌ها میتونه بخوره. یه قسمت هم نوروساینس یا علوم اعصاب کاربردی که تو زندگیمون چطور از مغز بتونیم بهتر استفاده کنیم. خب گفتید مغز و این اپیزود هم در مورد مغزه. ولی مغز کی؟ یه سریایی که دیوونن، یه سریایی که مسیر مستقیم رو انتخاب نمی‌کنن و سعی می‌کنن که مسیر پرپیچ و خم کارآفرینی رو داشته باشن. خب اینا چیه؟ مغزشون چه فرق میکنه؟ مغز خر خوردن چیه داستانشون؟ ما یه مصاحبه با برادران امیری داشتیم، اگه دوست داشتید اینجا میتونید برید نگاه بکنید. گفتم آقا چرا تو این امیده رو از کجا میاری هر روز صبح؟ من واقعا بعضی موقع خسته میشم. میگی مصطفی امیری میگه که ما هر روز صبح که بیدار میشیم دوتایی میریم مغز خر بخوریم. چیه داستانش؟ این مغز کارآفرین چی داره که بقیه ندارن؟ مثلا چی فکر میکنه؟ آره ببین کلا کارآفرین یه کار خیلی مهمی انجام داده و اونم اینه که به یه سری ترس ها غلبه کرده تا تونسته به اینجا برسه. حالا عموم کارآفرینا میگیم، لزوما کسی که الان مثلا خانواده‌اش همه کارآفرین بودن شاید خیلی این آپشن فعال نباشه، اون اگه بره کارمند بشه همه تعجب میکنن. ولی کسی که جرئت کرده از این ساختار خارج بشه، اون جسارت کافی رو داشته که بیاد یه چیزی که میتونه مسیر حساب شده‌ای باشه رو بی خیال شه، بعد بره سراغ یه فضای جدید. من دیروز داشتم با یک کارآفرین خیلی خفن، مثلا 3000 تا کارمند داشت، اون صحبت می‌کردم، گفتم بزرگترین ریسک چیه؟ بعد مثلا توقع داشتم ببین یادم که 3000 تا کارمند داره، تو میگی یه کم مثلا 50-60 میلیارد تومان ماهی داره حقوق میده. بعد میگه کسی که 50-60 میلیارد ماهی حقوق داره میده،
مثلا احتمالاً مثلا ریسکش یه ریسک مثلا چند صد یا چند ده هزار مثلا هزار میلیاردی و اینا باشه. بعد گفت بزرگترین ریسکی که کردم این بود که کار معلمی رو کنار گذاشتم. معلم آموزش پرورش بوده سال 70 خورده و میگه اون موقع معلمی همه زندگیم بود. الان من اگه چند هزار میلیارد یا چند صد میلیارد هم بسوزه دارم، بازم خیلی چیزا دارم، ولی اون موقع همه چیمو گذاشتم و اون بزرگترین ریسک زندگیم بود که گذاشت کنار. و بعد که گذاشت کنار رفت یه کاری با حقوق مثلا 1/5 رفت فروشندگی کرد و بعد حالا رفت تو فضای کاری خودش. به نظر من این جسارت ریسک و مثبت نگر بودن. منتها واقعیتی هستش، کارآفرین ها مثبت نگر هستن، واقع نگر نیستن خیلی وقتا. یعنی اصلا نمیتونی شما اگه بخوای همش منفی ها رو نگاه کنی نابود میشی دیگه. یعنی واقعیت ها عموما دنیا منفی اگه بخوایم نگاه کنیم، این همه اتفاق بد میفته، این همه چیز رخ میده، مجبوری یه مقداری مثبت نگری داشته باشی و با این دید که بالاخره پسش برمیام. در حقیقت اونا مثبت نگر نیستن به این معنی که دنیا خوبه، اتفاقات خوبه. اونا امید دارن به توان خودشون، میگن از پس این مورد هم برمیام. خب این مواقع مغز چی میگه؟ مغز قاعدتا معمولا واقع بینه، قلبه که مغز منفی نگره معمولا. آره، یعنی واقع بینم حتی نیستش. دلیل تکاملی هم داره. یعنی نگاه کنیم اجداد ما مثلا 30,000 سال پیش، فرض کن یکی صبح بیدار میشد میگفت به به چه هوای قشنگی، بعد یه چیزی رو زمین میدید داره میخزه میگفت به چه خط و خال خوبی داره. مثبت نگر بود، میگفت نه ان شاءالله با من کاری نداره. خب اون ماره میومد اینو میزد. یا میگفت نه این شیره که داره اینجوری میاد سمت من دوستم داره میخواد منو بغل کنه. یعنی تمام مثبت نگران منقرض میشدن در طول تاریخ و اونچه که میمونه ژنی که منتقل میشده ژن منفی نگر بوده. بنابراین ما همه ژنتیکی منفی نگر هستیم، که میگم همه، حالا تو علوم انسانی همه نداریم دیگه. و این طرز فکر منفی هست. حالا یه نفر این وسط پیدا میشه میگه نه من یه راهی پیدا میکنم، من یه کاری انجام میدم. خوبیش اینه که تو اون دوران نیستیم و ریسکایی که میکنیم جنسش فرق میکنه معمولا. آره حداقل زنده میمونیم. آره. خب چه جالب. خب هنوز باز جوابه رو قشنگ نگرفتم. چی داره مغز کارآفرین؟ طبیعتاً برای شروعش این جسارت هست که بخواد آغاز کنه. خیلی چیزای دیگه هستش. مثلا یعنی تو مغزش یه چیزی ترشح میشه که بهش جسارت میده. چی ترشح میشه؟ برای هر کاری که ما انجام میدیم تو مغزمون یه چیزی ترشح میشه. الان خیلی باب توی اینترنت مثلا میگن دوپامین تو زیاد کن. من الان این لیوانو برمی‌دارم دوپامین داره ترشح میشه تو مغز من. یعنی اصلا این مدلی نیستش که انقدر ساده نگاه کنیم. من خیلی وقتا حتی خودم راجع به مغز صحبت میکنم، وسط صحبتام میگم الان یکی از استادای دانشگاه من مثلا یکی واسش ترجمه بکنه به انگلیسی که پیام بهرامپور داره این حرفو میزنه، این استاد میگیره منو میزنه، میگه چرا اینقدر غیر دقیق داری حرف میزنی. کلا ساختار مغز این شکلی نیستش. ولی به صورت کلی اگه بخوایم بگیم یه سری مسیرهای عصبی وجود داره که به ما میگه چیکار کن. مثلا دیدی یه موقع یه چیزی داره میفته زمین، یکی سری میگیره، یکی خیلی آروم، بعد که افتاد زمین شکست تازه میگه وای چی شد، سرعت عمل. یا مثلا یه اتفاق بدی میفته یه دم میخندیم، مثلا میگم ممکن الان برق بره، احتمال میدم من تو بگیم بخندیم، مثلا بعد بگیم آقا ضبط خراب شد فلان چقدر خاطره شد، بعدم به ما یه خاطره ازش یاد میکنیم و کیف میکنیم. ولی یکی دیگه ممکنه عصبانی شه، کلافه بشه. اینا مسیرهایی که تو مغز ما شکل گرفته که اگر این رویداد رخ داد اینجوری رفتار کنم یا اینجوری. خب کارآفرین کدوم وریه؟ توی مجموعی از اتفاقاست. مثلا یکیش دل سرد نشدنه، مثلا یکیش جسور بودنه، حل مسئله کردنه، چابک بودنه، اینکه انعطاف داشته باشم، سازگار باشم باشد. یعنی مجموعی از این مهارت هاست. ولی چیزی که الان به شدت مخصوصا سرمایه‌گذارها دارن چک میکنن روی افراد، یعنی روی استارتاپ ها که میخوان کار بکنن، حالا فضای خارج از ایران میگم، تو ایران طبیعتا هنوز به این سطح نرسیدیم، بحث اداپتابیلیتی یا سازگاریه. اینکه وقتی یک اتفاقی میفته این آدم چطوری با شرایط جدید سازگار میشه. من یکی از شانس‌های بزرگی که دارم اینه که با مدیران عامل، با صاحبای کسب و کار خیلی بزرگ زیاد تعامل دارم. بعد حالا اونا از من مشورت میگیرن مثلا در حیطه سخنرانی یا حیطه‌های دیگه، ولی خوش به حال منه، من عملا خیلی بیشتر از اونا یاد میگیرم و میبینم واقعا بیشترین چیز اینه که مثلا همون اتفاقی که میفته ممکنه منو تو رو کلافه بکنه، ممکنه یه آدم عادی رو ناامید بکنه، این کاملا میگه خب فرصت این تو چیه، خب حالا چی کار کنیم. یعنی جمله خب حالا چی کار کنیم تو اینا غالبه. یعنی این مسیر شکل گرفته و خبر خوب اینه که میشه این مسیر رو ساخت. خب گفتی سازگاری، خب سازگاری خوبه همیشه؟ تعریفمون از سازگاری باید چی باشه؟ یعنی متاسفانه خیلیا فکر می‌کنن مثلا تو سری خوردن یعنی سازگاری، یعنی هر بلایی هر کی سر من بیاره منم سازگار بشم. نه طبیعتا. مثلا همین که در این مملکت ما داریم کارآفرینی می‌کنیم اسمش سازگاریه؟
تو یه سری تا بله یه سری تا مثلا اگه من چشم انداز و هدفم اینه که خارج از ایران باشم یا بگم من میخوام در جایی کار کنم که محدودیت وجود نداشته باشه، بعد یه خورده منطقی نگاه کنم ببینم که آیا قرار چیزی عوض شه، آیا مثلا سیگنال هایی میبینم مبنی بر این که عزمی وجود داشته باشه برای تغییر، بعد میگیم که نه احتمالاً، حالا نمیدونم مسئولیت این قسمت هم با من تقصیر ایشون نیست، نگیرنش فردا. ولی میبینم نیست. خب بله اگه من هدفم اونه طبیعتا اینجا بخوام هی بگم نه ان درست میشه و با این شرط بخوام سازگار شم، این اوج حماقته. اصلا اسمش سازگاری نیست، اسمشو بعد برداشت نکنیم. ولی یه موقع هست میگم نه من میخوام اینجا کار کنم به این دلیل، مثلا من میخوام چه خانواده‌ام باشم، من احساس میکنم یه دینی دارم به هر دلیلی، یعنی همش محترمه واسه خود اون شخص، یا نه اصلا نمیتونم جای دیگه برم، حالا میخوام اینجا سازگار شم، قانون عوض میشه، من با این قانونه، با این سازه، با این موقعیت، یعنی اینستا رو میبندن میرم اون یکی شبکه این کارو میکنم میرم یه جای دیگه، یعنی اون کاری که لازمه رو انجام میدم، اینجا بیزینس کنه چون هدفش اینجاست، یعنی متناسب با اون هدفه، یعنی سازگاری فقط متناسب با هدفه. هدفت چیه؟ حالا با این سازگار بشو. خب تاب‌آوری با سازگاری چه فرق میکنه؟ تاب‌آوری یا ریزیلینسی جنسش اینه که وقتی بهت ضربه‌ای وارد شد بتونی سرپاشی، نشکنی. خیلی وقتا مثلا تاب‌آوری رو به عنوان ریزیلینسی ترجمه شده، ولی به نظر من انعطاف داشتن شاید خیلی بهتر باشه، چون اصلا کلمه بعد تاب‌آوری یا ریزیلینسی باونس بکه، یعنی وقتی ضربه وارد شد بتونی بلند شی. فقط مثلا یه مرتبه میاد یه ضربه میخوره، میان دفترمون رو میبندن، نمیدونم برای شما پیش اومده، برای ما بارها پیش اومده، یا میام ایران پاسپورتمو میگیرن یا از اینجور اتفاقا. خب اینکه بعدش بلند شی، یا مثلا یه سمینار داشتیم ما راجع به شبکه سازی، روز سمینار اعلام میکنن آقا شما چرا دارید بازاریابی هرمی درس میدید؟ میگم آقا ما اصلا اعتقادی نداریم به بازاریابی هرمی، نتورکینگ یا شبکه سازی علم ارتباطاته. سمینار منو کنسل میکنن همون روز. این همه آدم حالا برو پیگیری کن فلان اینا، دقیقه 90 شانس میاری و مثلا اوکی میشه یا میتونه نشه و انواع این اتفاقا. اینکه این ضربه وارد شد من چطوری برگردم و بتونم ادامه بدم یه قسمت سازگاری، یعنی یه جوری من حتی برم دنبال اون تغییره. مثلا میگم واردات یه چیزی که من وارد کنندش بودم ممنوع میشه، بلافاصله بگم خب این اتفاق افتاد، حالا میرم به استقبالش، حالا برم تولید کنم، حالا برم از این فرصت جدید بازار استفاده بکنم. بسیار بسیار خب. مثلا اونی که الان میخواد وارد مسیر کارآفرینی باشه، وارد مسیر استارتاپی باشه بشه، میتونه مغزشو پرورش بده؟ اصلا مغز ما امکان پرورش داره یا نه؟ باید ببینه اصلا این مسیر و این مغزش میتونه فیت بشه با هم یا نه. توی جشن فارغ التحصیلیمون تو دانشگاه کینگز ازم پرسیدن که مهمترین چیزی که تو کل دانشگاه یاد گرفتی چی بود؟ بعد من گفتم نوروپلاستیسیتی. دقیقاً همینه، انعطاف پذیری عصبی. مغز ما خیلی بیش از چیزی که فکر میکنیم انعطاف پذیری. یعنی من اینو که فهمیدم انقدر ذوق کردم که تو خیلی از هیت‌ها ما میتونیم مغزمون رو عوض کنیم و عموماً چون نمیدونیم داریم در جهت بد مغزمون رو عوض میکنیم. مثلا من تقریبا مطمئنم اکثر عزیزانی که این برنامه رو میبینن اوضاع حافظه و تمرکزتون خیلی بدتر از 10 سال پیش شده. چرا؟ به خاطر اینکه تو اینستا چرخیدیم، به خاطر اینکه از حافظه درست استفاده نکردیم، چیزی به خاطر نسپردیم و اینها. خب اینستاگرام میاد میزان توجه و تمرکزمون رو میاره پایین، حافظه‌مون رو ضعیف میکنه و خیلی تکنولوژی های دیگه. خب ما در جهت منفی از این استفاده کردیم، حالا در جهت مثبت هم میشه این کارو کرد. یعنی بعد از یه مدتی میتونی به مغز بگی مسیر جدیدی داشته باشه. یکی از اتفاقات تلخ اینه اکثر ما بعد از 20 سالگی هیچ چیز جدیدی یاد نگرفتیم. یه خود مرور میکنیم میبینیم اکثرمون ورزش جدیدی معمولا آدم‌ها یاد نمیگیرن، مهارت جدید، زبان جدید، و یادمون میره که یادگیری چه شکلی هستن و فکر میکنیم یادگیری یعنی بشینیم سر کلاس سر تکون بدیم، در صورتی که یادگیری یعنی چیزی رو هی تکرار و تمرین کنیم. کلاس اول ابتدایی چقدر خط صاف کشیدیم تا فهمیدیم یک سال تلاش کردیم برای این 32 تا حرف، ولی یادمون میره که این تکرار و تمرینه که مغز ساختارش رو دقیقاً عوض میکنه. یعنی بهش میگن نوروپاسوی یا مسیرهای عصبی. ساختار مغز کلا عوض میشه به چند روش، بر اساس مواد شیمیایی، بر اساس مواد چربی که دور عصب‌ها داره و ارتباطات بین سلولی کاملا عوض میشه. یعنی فیلم‌های سخنرانی من هستش، اصلا اگه خواستین فیلمو من در اختیارتون بذارم، سال 92 چطور صحبت میکردم، چطور سخنرانی میکردم، پر از باگ و سوتی و خنده و انقدر من مسخره میشدم اون موقع که حد نداشت، و الان چقدر راحت. یعنی الان از ابتدای صبح من بیرونم، همش تو جلسه این ور اون ور صحبت، الان میام اینجا و خیلی راحت صحبت میکنم، کاملا اتوماتیکه. یعنی اصلا متوجه نیستم داره چه اتفاقی میفته، در صورتی که اونجا یه جمله میخواستم بگم دهنم خشک میشد، سکته میکردم، اذیت میشدم. یک مسیری تو مغز من شکل گرفته. حالا این مسیر تو هر چیزی میتونه باشه.
پس تکرار و تمرین. خیلی خوب خیلی خوب، مرسی. نکات باحالی اشاره کردی. این که تکرار برای مغز فکر کنم خیلی خیلی مهمه و البته یعنی مثلا میشه مهارتی رو یاد نگیره یا مثلا توی چیزی بد باشه؟ ببین آره خیلی چیزا میتونه بد باشه. مثلا من تو زبان افتضاحم. آره زبان انگلیسی افتضاح. ببین من ترم استارتر زبان رو افتادم. ABCD درس میدن اونو افتادم، یعنی معلم گفت ABCD من اونو نتونستم پاس کنم تو یه ترم. بعد دوره ترم بعدیشو افتادم، دائما افتادم و بعد با بدبختی یعنی مقدار زبانی که من تلاش کردم تا بتونم به دست بیارم، حالا الان زبانم خیلی خوبه ولی اون تلاشی که من کردم شاید اگه یکی که یه کمی استعداد بیشتری داشت میکرد خیلی زودتر میتونست به جایگاه خیلی بالاتری برسه. تعریف استعداد تقریبا الان تو دنیای امروز سرعت یادگیریه. یعنی میگن اگه یکی یک کاری رو میتونه سریعتر انجام بده استعداد داره و یکی کنتر. اینکه تقریبا چیزی رو نتونیم یاد بگیریم فقط برمیگره به بحث اختلال‌های یادگیری. مثلا تو یه سری شرایط خاص یه سری افراد نمیتونن چیزی یاد بگیرن، ولی تقریبا همه کسایی که این برنامه رو میبینن احتمالاً متوجه اون اختلال جدی یادگیری نیستن که مغزشون نتونه چیزی یاد بگیره. مثلا اون میزان تکرار و تمرینه. حالا یه سری از ما مغزمون آماده‌تره برای فعالیت‌های ورزشی، خب بنابراین یه ورزش جدید خیلی زود یاد میگیریم. بعضیامون خیلی زمان بیشتری میبره. مثلا اینکه چقدر تکرار و تمرین میکنیم، چقدر آماده این براش. آره خیلی خوب. حالا کارآفرین، کارمند، همه باید کارآفرین باشن یا همه باید کارمند باشن؟ ببین تو یعنی شرایط مثلا با توجه به صحبت‌های تو اون کارمند هم میتونه به هر حال کارآفرین باشه، یعنی مهارتشو کسب بکنه. خب چرا کسب نمی‌کنن همه؟ اول اصلا کار ساده نیست کسب مهارت. یعنی من الان بخوام مثلا تاب‌آور بشم، من بخوام به جایگاهی برسم، انعطاف پذیریمو زیاد کنم، اصلا کار ساده نیست. یه کار خیلی خیلی ساده آقا ما میگیم مثلا شما خوابتون رو مدیریت کنید، خوب بخوابید، به خاطر اینکه خیلی فایده ها داره. حالا شاید جلوتر راجع به مغز مثلا صحبتش شد، چون مثلا راجع به مغز صحبت کنیم باید خوابو بگیم. میگیم خوابتون رو مرتب کنید. خب خوابشون رو مرتب نمیکنن، یعنی نظم نمیدن بخواب. بعد میگن که چرا اینطوری میشه. خب کار ساده ای نیستش اینا، به کلام ساده است ولی اینکه یه نظم و یک دیسیپلینی داشته باشیم خیلی کار سختیه. خیلی واضح میگیم ما صبح که پا میشه اولین کار نره تو اینستاگرام ببین مهمترین کار اون روز چیه، با اون شروع کن. ولی خب خیلی این کارو نمیکنن. واقعا شعار من همیشه تو این مدت این بوده امروز کارهایی میکنم که دیگران حاضر نیستن انجام بدن تا فردا کارهایی بکنم که دیگران قادر نیستن انجام بدن. تو شعار من یه نقل قول انگلیسیه ولی خب من خیلی فکر کنم از خود اون کسی که نقل قول گفته بیشتر استفاده کردم. آره واقعا همینه. یعنی اصلا آدمی نتیجه خاص میخواد باید یه سری کارهایی بکنه که بقیه نمیکنن. اگه تو این سمینار رو داری خب خیلی‌ها ممکن به ذهنشون رسیده ولی خیلی‌ها زودتر کنار کشیدن، خیلی‌ها نرفتن سراغ بدبختیاش. یعنی قطعا اگه بخوای بگی از مشکلات من بدون که بدونم مطمئنم یه عالم مشکل رو تجربه کردی و خیلی‌ها خب تا به اولین مشکل خوردن کنار کشیدن، ادامه ندادن و پیش نرفتن. بنابراین مسئله این نیستش که کار ساده‌ای باشه، اما از همه اینا مهمتر اون جرأت است. اینکه من ناحیه امنمو ازش بیام بیرون، جایی که بلدم مسلطمو ازش خارج شم. خیلی از کارآفرین‌ها رو می‌بینیم خارج از ایران اصلا موفق نیستن به خاطر اینکه از اون ناحیه امنشون نمیرن بیرون، یا مثلا تو کسب و کار بعدیشون اصلا موفق نیستن چون اون جوری که تو کسب و کار اولشون رفتن تو دومیه نمیرن. البته دلایل مختلفی میتونه داشته باشه ولی یکی از موضوع خستگیه، شاید چیز اون پشن دیگه رو ندارن، دیگه اشتیاق قبلی رو ندارن، شاید اینا هست. آره و مثلا من خودم رو نگاه میکنم تو کسب و کار اولم چجوری کار میکردم، یعنی بعضی موقع میگم واقعا چجوری انقدر زیاد کار میکردم. 14-15 ساعت کار میکردم هر روز، یعنی واقعا بیدار میشدم کار میکردم میخوابیدم همین. بعد همه کار میکردم، یعنی خودم سایت رو طراحی میکردم، خودم جزوه پرینت میکردم، خودم CD رایت میکردم، خودم اونا رو میبردم پست، همه این کارا. شاید نه مشخصا الان نمیتونم کار انجام بدم، طبیعتا کارهای مهمتر انجام میدم، واسپاری اتفاق میفته، بالاخره این همه آدمن. ولی بعضی موقع آدم میگه خب اون اشتیاق اولیه رو اگه من میذاشتم روی این استارتاپ جدیده الان خیلی جلوتر بود. بخاطر اینکه آدم به یه حدی از اغنا میرسه شاید دیگه اون اشتیاق رو نداشته باشه. یکی از دلایلش اینه که خب تو پات محکمه دیگه و وقتی جای پای آدم محکم باشه خود سخته که بره یه جای جدید دوباره. خب اینقدر از مغز صحبت کردیم، اون اینکه اینقدر ظرفیت داره، خب چطور میتونیم ظرفیتش رو برسیم بهش؟ یعنی چطور میتونیم از ماکسیموم، مثلا من احساس میکنم مغز مثلا سی پی یو دیگه، سی پی یو کامپیوتره و اون سخت افزار کامپیوتر دیگه، یعنی ما بتونیم ماکسیموم ظرفیتش رو بکشیم خب بهترین عملکرد رو میتونه داشته باشه. احتمالا ما در اکثر روزها نمیتونیم از ماکسیموم مغزمون استفاده بکنیم. چیکار بکنیم؟ ببین مغزمون خیلی باحاله. 2 تا شبکه اصلی داره.
اگه این شبکه ها رو بشناسیم کلا خیلی متفاوت باش رفتار میکنیم. یه شبکه هست دقیقاً پشت این پیشونی مونه، بهش میگم PFC. به خاطر اینکه اسم تخصصی نشه من بهش میگم سیستم سرد. تفکر منطقی، حل مسئله، یادگیری، حافظه فلان، همه اینا به نوعی به این ربط داره، به نوعی. حالا مثلا حافظه قسمت دیگه هم هست، ولی آره پشت اینجا کلا پشت این قسمت جلویی من پری فرونتال کورتکس، نه اون جلوشه. آره. بعد اونا داستان منه. آره ولی اون تخصص من نیست، شرمنده. یه قسمت دیگه داریم، اگر که گوش و چشمو به هم وصل کنیم تقریبا اون وسطای مغز که بهش میگن سیستم لیمبیک و دور و بریاش که ما بهش میگیم سیستم داغ. این دو تا سیستم تو مغز با هم روشن نمیشن، یک کدوم روشنه. یعنی وقتی تو میخوای اون داغه چیکار میکنه؟ اون داغه هیجانات، عواطف، احساسات، استرس، خوشحالی، ناراحتی ایناست. مثلا من وقتی خیلی استرس دارم PFC من، این قسمت سیستم سرد من کار نمیکنه. وقتی خیلی ناراحتم کار نمیکنه، وقتی گشنم کار نمیکنه، وقتی خستم کار نمیکنه. چیزا تشبیه ها قطعا کار میکنه. دقیقاً. مثلا راجع به خواب 8 هسته داره، یه هستش کنه. بذار مثال دقیقاً عددی بزنیم. زمانی که شما بعد هفته‌ای مثلا روزی باید 7 ساعت بخوابی به فرض، حالا این عدد برای هر کسی فرق میکنه، بعد به جای 7 ساعت 6 ساعت میخوابی، یه هفته روزی 1 ساعت کم میخوابی، ازت تست IQ میگیرن قبل از این فرایند، بعد از این کم خوابی ازت تست IQ بگیرن، اگر IQ 100 باشه که میشه نرمال، الان تست بگیرن میشی 90، یعنی لب مرزی، یعنی قشنگ IQ ما میاد پایین، مشخصا توان پردازش مغز میاد پایین. به خاطر همین بسیاری از کارآفرینا نگاه میکنید تو خوابشون یه نظم خاص دارن، که نمیگم لزوما سحرخیزن ها، خیلی هاشون سحرخیزن ولی لزوما سحرخیزن، ولی نظم دارن، یعنی از خوابشون معمولا نمیزنن و یه ساختاری دارن، مراقب خواب هستن. به خاطر اینکه خب این مغز کار نمیکنه درست. سیستم و پژوهش‌های خیلی زیادی انجام شده. چجوری باید بفهمیم چند ساعت کافیه؟ عدد بین 7 تا 9، هیچ کسی کمتر از این نیست. هیچ موجود زنده سالمی کمتر از این نیست. اگه کمتر از این فکر مشکل داره، حتما یه فکری بکن. و 7 تا 9 ساعت میدونی چطوریه؟ خیلی ها مثلا اینطوری میگیم که خب دیگه الان ساعت فلانه برم بخوابم، اینو ساعت خواب در نظر میگیرن. ساعت خواب زمانیه که ما رفتیم تو جا و خوابمون برده، منظورمون اونه 7 ساعت، تازه به شرط اینکه این خوابه کامل باشه و درست باشه، وسطش پا نشیم و مشکلات این شکلی وجود نداشته باشه. خب این که مثلا میخوای بری بخوابی 2 ساعت فقط داری به تمام بدبختیات فکر کنی، چیکار بکنی؟ دقیقاً ما 3 تا چیز توی خواب داریم. یکی این که راحت به خواب بریم، اگر راحت خوابمون نمیبره بعد یه فکری براش بکنیم، حالا من چند تا راهکار میگم. 2 این که وقتی میخوابیم خواب یه تیکه و خوب باشه، هی وسطش پا نشیم، هی اذیت نباشیم. و 3 این که وقتی که بیدار میشیم سر حال باشیم. اگر این 3 تا ویژگی نباشه یعنی خواب جدا مشکل داره. وقتی میگم بیدار بشیم سر حال باشیم، خب طبیعتاً خودمون پاشیم، نه زنگ، خیلی بهتره که خودمون پاشیم. و پرسیدی که چقدر خواب لازم داریم. ببین یه مدتی فعالیت بدنی نرمال داشته باشیم و تغذیه‌مون نرمال باشه، روز بعد زندگیمون یا مثلا دوران تلخ زندگیمون نباشه، شرط نیستم یا تازه عاشق نشده باشیم که کلا ساختار مغز به هم ریخته. ساختار این شکلیه، شما سر یه ساعت مشخصی یه هفته میری تو جا، مثلا ساعت 11 10 یا 1 هر چیزی، بعد ساعت نمیذاری، بعد میبینی چقدر طول میکشه تا بیدار شی، چند ساعت، بعد یه هفته تقریبا اون ساعته به دست میاد که بدنت چقدر لازم داره. بین 7 تا 9 ساعت کاملا نرماله، کمتر از اون خبر بدیه، یعنی کمخوابی وجود داره، حتی ممکنه نفهمیم ما، ولی مغز داره آسیب میبینه. خیلی میگن من کم میخوابم اوکی هم هستم، میگم بسیار عالی، ولی اگه درست بخوابی احتمالاً خیلی بیشتر میتونی اوکی باشی و حواست نیست. و بالاتر از 9 ساعت هم باید بررسی بشه، یعنی محل بحثه. حالا چرا خوابمون نمیبره؟ افکارمون هستش، نشخوار فکری، دغدغه ها، مشکلات، چالشایی که داریم، باید یاد بگیریم اینا رو مدیریت کنیم. مثلا چطوری مدیریت بکنیم؟ یکی از مهمترین کارها اینه یه مرتبه مغز رو سویچ نکنیم رو خواب، یه سیگنالی داشته باشیم که الان شب شده و مغز بفهمه باید آروم بشه. مثلا من چیکار میکنم؟ من سبک زندگی خود عجیب غریبه. من مثلا دیگه 10:30 خوابم، بعد صبح ساعت 1:05 یعنی 4:44 بیدار میشم. این نظم منه ها، اصلا به کسی توصیه نمیکنم، نه سحرخیزی نه چیزی، این برای من جواب میده. بیدار میشم، بعد ناهارم ساعت 11:30 میخورم، شامم هم ساعت 5:30 میخورم. استثنا داره بله، مثل همین الان من شام نخوردم، دیر وقتم هست، ما تا اینجا داریم زحمت میکشیم. بله واقعا داریم زحمت میکشیم و استثنام داره، ولی کلا نظم زندگی این شکلیه. خب حالا من میام چی کار میکنم؟ من اینو برای چی گفتم یادم رفت. برای بحث خواب خوب دیگه. خواب خوب.
وقتی میخوام بخوابم مثلا ساعت 9:40 این حدودا یه سیگنالی واسه خودم میذارم که دیگه اسکرین ممنوعه، هر گونه صفحه نمایشی، یعنی موبایل، فیلم، لپتاپ، همه چی میره کنار و نور خونه رو یه خورده کم میکنم. مغز من بعد از یه مدت یاد گرفته که این اتفاق میفته، اتوماتیک باید آروم شه. بعد یه دفترچه دارم، 1-2 خط بنویسم چیزایی که تو سرمه، یه نظمی میاد و خالی میشه. و بعد یه مدیتیشن قبل خواب انجام میدم. من اول اینو بگم، احتمالاً کسایی که برنامه رو میبینن خیلی تفکر نقادی دارن، هر چیزی رو راحت قبول نمیکنن، میگن این مدیتیشن مسخره بازی و این حرفا چیه و اینا. منم مثل شما بودم، رفتم منم مثل اینا الان با هم علمی صحبت میکنیم اوکی میشی. من یه باری که دوستان منو برد کلاس مدیتیشن 6 سال پیش، همه سفید پوشیده بودن و اینا. بعد یکی اومد گفت من متعلق به شما هستم. من گفتم چی میگه، مال کدوم سیاره ای؟ بعد یه استاد هندی اومد شروع کرد گفت تنفس، میریم خواب کیهانی، نمیدونم مدیتیشن، اعماق وجودت فلان. من پاشم گفتم اینا دیوانن واقعا. و از اون موقع هر کی به من میگفت مدیتیشن یه چیزایی میگفتم که الان نمیتونم بگم متاسفانه. گذشت تا اینکه توی دانشگاه کینگز دیدم یکی از درسای ما مایندفولنس اند مدیتیشن این نوروساینس. بعد فهمیدم آها اونی که ما یاد گرفتیم اونجا دیده بودم و میدونیم مدیتیشن خرافاتیه که میگه کائنات واسط کاری انجام میده و اینا، که نیست. مدیتیشن واقعی اینه که تو یه لحظه آگاه میشی چه اتفاقی داره به بدنت میفته، به افکارت آگاه میشی، به تنفست آگاه میشی و بعد تا دلت بخواد پژوهش علمی وجود داره که مغز رفتارش عوض میشه. مثلا شما وقتی به شدت عصبانی هستی، واقعا با 3 دقیقه مدیتیشن کلا میتونی شبکه مغز رو عوض کنی، ببری رو سیستم سرد به جای سیستم داغ. و پژوهش‌های علمی زیادی هست، یعنی اصلا تا دلتون بخواد هست. ساده ترینش همینه، یه دستگاه ایجی میذاریم رو سر یه آدمی که عصبانیش کردیم، امواج مغزیشو در نظر میگیریم، بعد میگیم مدیتیشن کن، بعد دوباره میبینیم چه اتفاقی میفته. مثلا مایکروسافت هم توی پژوهشی راجع به استراحت بین جلسات دقیقاً میگفت 3 دقیقه مدیتیشن بین جلسات 1 ساعته به شدت بازدهی رو میبره بالا. یعنی مدیتیشن خرافاتی رو حق دارین که فکر کنین مثلا من چشام میبندم کائنات جذب میکنه و از اینجور حرفا، اینا واقعا چرت و پرته. اما مدیتیشن علمی که تو فضای آکادمیک وجود داره خیلی خوب جواب میده. یه مدیتیشن انجام میدی و یاد میگیری که افکارتو مدیریت کنی، بعد که میری تو جا معمولا خوابت میبره و بسیار از افراد حین مدیتیشن خوابشون میبره. یعنی با همین کارهای بسیار بسیار ساده، یه نظم ساده به خواب میدی، فقط کلا روال خواب تغییر میکنه. یکی از بزرگترین مشکلات خواب قهوه و صفحه نمایشه. خیلی میگن من قهوه میخورم اوکی هم میتونم بخوابم. ببینید شما ممکنه قهوه بخوری همون لحظه حتی خوابت بگیره، اما کیفیت خوابت به شدت میاد پایین. یعنی مغز اون استراحت کافی رو نمیکنه و به مشکل میخوره. تا چند ساعت قبل خواب 8 تا 10 ساعت، یعنی عملاً از ظهر به بعد ما نباید قهوه مصرف بکنیم. من حالا چند تا مثال راجع به کارکردهای مغز میزنم که چقدر پیچیده است. مثلا صبح که بیدار میشیم، خیلیا الان هم دیگه خیلی ترند شده قهوه چیز خیلی با کلاسیه دیگه. حالا تا قبل از اون مثلا چای میریخت تو نلبکی هورت میکشید خیلی حال میکرد، ولی الان دیگه اسپرسو باید داره یه دابل اسپرسو به من بدیم. یه فاز اینطوری گرفتن خیلیا. البته که چیز بسیار خوشبو و خوشمزه، من خودم خیلی طعمشو دوست دارم. اما یه فاز اینطوری بیدار میشن اینو میخورن. حالا من میگم تو مغز چه اتفاقی میفته، بعد خود دوستان ببینن آیا این کارو باید بکنن یا نه. صبح که ما خوابیم و بیدار میشیم، ملاتونین در بدن ما سطحش بالاست. ملاتونین همونی که ما رو خواب آلود میکنه، یعنی یه سیگنالیه که تو رو آروم میکنه که بخواب. شب بخوام ملاتونین میخورم، قرصشو میخوریم خیلیا که خوابشون نمیبره که این کمک میکنه. و بعد وقتی بیدار میشی، بعد این ملاتونین بیاد پایین. با چی میاد پایین؟ با کورتیزول. کورتیزول همون چیزیه که وقتی خیلی استرس میگیریم بدنمون سرشار از کورتیزول میشه. بنابراین کورتیزول میاد بالا سر صبح و ملاتونین میاد پایین. این دوتا کاملا برعکس همن. این آخر شب کورتیزول میاد پایین و ملاتونین میاد. دیدی خیلی وقتا شبا میگیم که من مریض میشم، شب حالم بدتر میشه یا بدن دردم بیشتر میشه. کورتیزول تا یه حدی دردو میتونه مدیریت کنه، حالا به واسطه اتفاقات دیگه که میفته. شب که میشه سطحش میاد پایین، ملاتونین میره بالا، دردو بیشتر متوجه میشیم. توی خوابم همین شکلیه. صبح که بیدار میشی کورتیزول میره بالا، ملاتونین میاد پایین. خب تا اینجا اوکی همه چی، تا اینکه تو تصمیم میگیری قهوه بخوری. قهوه چیزی داره به نام کافئین. کافئین یک ادنوزین بلاکره، میاد روی مغز میشینه و البته 20 دقیقه بعد از خوردن و میاد جلوی دریافت ادنوزین رو میگیره. ادنوزین چیه؟ سیگنالیه که داره میگه من خستم، جلوی اینو میگیره و سطح کورتیزول رو میبره بالا. یعنی ما سر صبحی یه مرتبه کورتیزولمون خیلی بیشتر از اون مقداری که باید رشد پیدا میکنه و تپش قلب میگیریم، استرس میگیریم. و حالا خیلی بحث تخصصی میشه، اما یه مفهومی هست توی روانشناسی و نوروساینس به نام میس اتریبیوشن. ضربان قلبت که بالاست
فکر میکنی مثلا تو به من یه حرفی میزنی بعد من ضربان قلبم بالاست، فکر میکنم حرف تو منو عصبانی کرده، در صورتی که اگه همونو تو شرایط نرمال میگفتی اینطوری نمیشد. بنابراین ما داریم سطح استرسمون رو میبریم بالا، سطح پرخاشگریمون میبریم بالا به خاطر مصرف قهوه. بعضیا میگن خب آقا من قهوه نخورم روزم شروع نمیشه. میگم خب خوابت مشکل داره، خوابو باید درست کنی. قهوه ما رو سر حال نمیکنه، قهوه فقط جلوی اون سیگنال هایی که میگه من خستم یا خواب آلودم رو میگیره. مثل اونه که من دستم خون داره میاد بعد به اینجا هی بی‌حسی بزنم، متوجه درد نمیشم، اما این مشکل وجود داره ها، باید این مشکل رو حل بکنیم. این یه مثال خیلی ساده بود از اینکه چقدر میشه از مغز بهتر و هوشمندانه‌تر استفاده کرد. خواب و قهوه مثلا. خب حالا احتمالاً کلی راه دیگه داریم که بتونیم ازش استفاده کنیم، اما یه بریک بدیم بریم و برگردیم. سلام علیکم، خیلی خوش اومدید به قسمت دوم. در مورد مغز فاوندرها داریم صحبت بکنیم، مغز کارآفرینا و مغز انسان. این ایده این اپیزوده از اون فیلمی که برام رادان و آقای سفاری نژاد عزیز آماده کرده بودن به ذهنم رسید و کی بهتر از محمد پیام که بتونیم در موردش باهاش صحبت بکنیم، چون خودش هم نوروساینس خونده و فکر کنم هم بحث ارتباطی و اینا هم بیزینسی کار کرده، یعنی میشه یه پکیج خیلی خوب. گفتیم بیشتر در مورد مغز با هم صحبت کنیم، چون فکر میکنم مغز کارآفرین بزرگترین ابزارشه، بتونه درست ازش استفاده بکنه، هم خودش و هم بیزینسش رشد بزرگی میکنه. پس خوبه که هواشو داشته باشیم. برگردیم به ادامه داستان. این که خب ماکسیموم استفاده از مغز بکنیم، این که خواب درستی داشته باشیم، خواب خوبی داشته باشیم، بتونیم یه روتین براش ایجاد بکنیم، اینا چیزای خیلی خوبیه. اما ما در دنیای کارآفرینی با کلی استرس، با کلی فراز و نشیب، عدم قطعیت، ریسک بالا مواجهیم، اتفاقات مختلف، تصمیم گیری سریع و مغز ما در هر لحظه باید پردازش های مختلفی رو انجام بده و همون موقع تصمیم بگیره، تصمیمات مهمی هم بگیره که شاید فردا به ضرر بیزینسش باشه. خب دیگه چه راه حلی داره برای اینکه ما اینو بتونیم بهتر ازش استفاده کنیم؟ مسئله استرس که گفتی خیلی مهمه. یه درسی داشتیم باز تو دانشگاه که دانشگاه نمیرفتی چیزی برای گفتن داشتی؟ هیچی نداشتم نه. خب ولی خیلی جالب بود بر من که بحث نورو لیدرشپ بود و من تصورم بود که الان راجع به رهبری قراره چه چیزی گفته بشه. بعد دیدم خانم تارا سوارت که استاد ما بود کلا راجع به استرس صحبت کرد. گفت یعنی اگه بتونی استرس رو واسه رهبر مدیریت کنی در هیچ جلویی، و واقعا هم همینطوره. متاسفانه خیلی از ما نمیدونیم مثلا استرس چیه، آگاه نیستیم بهش و نمیدونیم داره با ما چی کار میکنه و این استرس مزمن میشه. ببین یه سطح از استرس داریم، شما استرس داری میگیری میخوابی، فردا پا میشی خیلی حالت بد نیست. اما یه سطحی از استرس پایل اپ میشه، یعنی نگرانی میگیری میخوابی، فردا با یه مقداری از اون دیروزیه داری شروع میکنی دوباره و این دوباره هی زیاد میشه و میتونه خیلی آسیبزا باشه. آمارهای مثلا ما 20% داریم برای سطح اضطراب و استرس. حالا من در حقیقت اضطراب مزمن رو دارم، اضطراب فراگیر رو دارم میگم، ولی کلا وقتی میگم استرس و اینا همه رو یه پکیج در نظر بگیرین. کلمه تخصصی حالا دوستانی که فضای روانشناسی هستن خیلی سخت نگیرن. ما اینو چی کار کنیم؟ استرس یعنی چی؟ یعنی فشاری بهمون وارد میشه. صبح بیدار میشم یه کارمندم افزایش حقوق میخواد، صبح بیدار میشم دلار میره بالا، صبح بیدار میشم فلان اداره میگه فلان سرورمون دچار مشکل میشه، نمیدونم سایت پایین میاد. جالبه که همین تو همین امروز که داشتیم ضبط میکنیم یه دفعه بچه‌ها پیام دادن سایت اومده پایین. ما کار ان شاءالله که خیر، ان شاءالله که. و این استرس خیلی زیاده تو فضای مجازی، مخصوصا تو فضای استارتاپی. ببین مغازه‌دار معمولا مشکلاتی که مثلا ممکن مغازش آتیش بگیره، ولی برای ما اینطوریه یه لحظه دام میشه دوباره میاد بالا، یعنی هی استرس قطع میشه وصل میشه و بدن و مغز ما برای استرس‌های این مدلی ساخته نشده. بدن ما برای چی ساخته شده؟ این که مثلا داری راه میری یه مرتبه یه شیری میاد سمتت حمله میکنه و تو فرار میکنی، کلا ساختار مغز عوض میشه، سیستم داغمون فعال میشه دیگه. منطق و 2 تا 4 تا اینا مهم نیستش، فقط مهمه از اون شیره فرار کنی یا بری مبارزه اون قبیله رو به رو. این کاریه که مغز ما باید انجام بده. بعد میگم قدیمی نیست مغز ما، کاملا قدیمی، یعنی مغز ما اصلا مناسب دنیای امروز نیست. به خاطر همین هست که اینقدر دچار مشکل میشه.
به خاطر اینکه روند تکامل خیلی کندتره تا روند تکنولوژی. یعنی تمام این تغییرات توی 200-300 سال اتفاق افتاده، ولی تکامل یه چیزیه که صحبت چند 10,000 ساله. به خاطر همین ساختار مغز ما الان تقریبا با 30,000 سال پیش آنچنان فرقی نداره، ولی تکنولوژی تو 300 سال اخیر به طرز وحشتناکی تغییر کرده. سبک زندگی و همه چیز، یعنی نوع نشستن روی صندلی مال چند ساله، نهایتا مال 50-60 ساله توی کشور خودمون رو داریم میگیم، تو دنیا 100 ساله که داره این اتفاق میفته، در صورتی که اصلا مغز ما برای نشستن طراحی نشده و 9% مرگ و میرای ناگهانی به خاطر نشستن زیاده. 9% مرگ و میرای ناگهانی خیلی عدد بالاییه و ما اصلا حواسمون نیستش که این نشستن چقدر میتونه بد باشه. من به عنوان یک کارآفرین اولین کاری که میکنم، هر کارمند جدیدی که میاد یه فیلم آموزشی براش میذارم، میگم این سلامت تو برای من مهمه، نوع نشستن تو صندلی، اینکه بلند شی، فعالیت داشته باشی. ببین چند تا اتفاق میفته. یکی اینکه کارمند من میگه دمش گرم این چقدر به فکر منه، حواسش به من هست. دو، اینکه این آدم سالمتره، خوشحالتره، مغزش بهتر کار میکنه. یعنی واقعا مغز ما اصلا برای این فضا نیست. برگردیم سراغ استرس. شیره میاد دنبالمون میکنه، ما چی کار میکنیم؟ اولین کار فرار کردنه. در زمانهای قدیم یعنی اجداد ما هر استرسی بود بلافاصله فعالیت بدنی وجود داشت، چون کسی نمیشه تو غار بشینه فکر کنه چی کار کنم، چی شده، قسطمو چی کار کنم، چکمو چی کار کنم، سرور رو کجا بگیرم، فیلتر شده یا نه. این نه، مسئله این بود یا یه تهدیدی وجود داره یا وجود نداره. اگه وجود داره فرار کن یا مبارزه کن، اگه نداره تموم شد و رفت، ریلکس کن. خب پس این نقطه‌ای رو چیکار بکنیم؟ حالا برای ما این اتفاق میفته، ما باید یک سری مکانیزم ها داشته باشیم از پس اینا بر بیایم. مثلا یکیش فعالیت بدنیه. وقتی سطح استرسمون میره بالا، فعالیت بدنی رو حتما باید جدی بگیریم. من دویدن رو پیدا کردم برای من جواب ده. یه زمانی نمیتونستم بدوم، طناب میزدم. نمیتونی هیچ کدوم از این کارا رو بکنی، برو از طبقه مثلا 4 از پله ها بیا پایین، دوباره برو بالا. ضربان قلب که میره بالا کلا روال فرق میکنه، بعد که ضربان قلب برمیگرده پایین. خب یه موقع میگم من تو جلسه نشستم چیکار کنم؟ بگم ببخشید یه دقیقه وایسید من بدوم مثلا برم آره بعد بدوم نفس بزنم بیام، خب نابود میشم. حالا نمیشه. اینجا چی کار باید بکنیم؟ باید سیگنال هایی به مغز بدیم که بفهمه تهدید بیرونی وجود نداره، چون مغز ما نمیفهمه تهدید درون مغز و بیرون مغز. یعنی من اگه الان بشینم با خودم نشخوار کنم بگم که نکنه فردا فلان کارمندم این کارو بکنه، مغز من فهم کنه واقعا این اتفاق افتاده، بنابراین همون میزان استرس به من وارد میشه اگه من مغز نشخوار کننده داشته باشم. کاملا همینطوره. یعنی مغز متوجه این نمیشه که اون خطر بیرونه یا تو مغز شماست. مثلا تهدیدی که نکنه منو دوست نداشته باشه از کجا میاد؟ فقط تو مغز منه دیگه. بارها شده نگران چیزی شدیم که اصلا وجود نداشته. مثلا فلانی خیلی خوشحاله، داره از خودش میگه، میخنده، میگیم این یه چیزی شده، یه اتفاقی افتاده. هیچ سیگنال بیرونی نیستش. تو مغز من همش از 0 تا 100 ساخته شده. نهایتا 2 تا سیگنال، یه جواب ندادن بوده. یعنی تهدیدی دیده نمیشه. حالا چیکار بکنیم؟ ببین انقدر این تکنیک ساده است که خیلی جدی نمیگیرن، ولی خب یه عالمه پژوهش‌های نوروساینس پشتش وجود داره دیگه. حالا این چیه؟ یه مدل نفسه که شما 2 تا دم و یه بازدم داشته باشی. یعنی اینطوری 3 بار این کار انجام بده. آره 3 بار انجام بده و بعد ببین آیا واقعا سطحش متفاوته. بعضیا میگن آقا ما 3 تا نفس میکشیم سرمون گیج میره اینا. میگم خب واقعا اوضاع اکسیژن مغزت خیلی خرابه، یه فکری بکن، خود بهتر و عمیق‌تر نفس بکش. واقعا همینطوره. یعنی خیلی تا یه خورده عمیق نفس میکشن میگن آقا سرمون گیج رفت و اینها، به خاطر اینکه واقعا عادت ندارن به این فضا. با همین کار ساده این سریع‌ترین روش که تا حالا پیدا شده برای اینکه بتونیم سطح استرسمون رو کاهش بدیم. یا مدیتیشن معجزه میکنه. من خودم همیشه وقتی میبینم واقعا تحت فشارم، مدیتیشن نداری بهمون بدی؟ چرا یه ساده اصلا مدیتیشن چیه؟ من میخوام حالا تبلیغ نشه، حالا اسپانسرم ولی میخوام تبلیغ نشه. اپلیکیشن آرامی اصلا اپلیکیشن مدیتیشنه و میتونن رایگان استفاده بکنن از خیلی از قسمتاش. اما به جز اون مدیتیشن چیه؟ مدیتیشن یعنی خودتون آرامی. بله یکی از کسب و کاری که داریم. و تا قبل از اینکه اکانت گوگل پلیمون بره، باز یکی از استرسایی که میاد به عنوان کسب و کاری، 250-60 هزار نفرم نصب کرده بودن و مجموعی که تقریبا 20 تا همکار داریم توش. توی آرامی این شکلیه. یعنی مدیتیشن کلا این شکلیه. شما یه دقیقه میشینی، کاری که بعد انجام بدی، من فقط توجه میکنم به مسیر تنفسم. یعنی هوا از اینجا میاد، حالا میره تو شکمم و یه لحظه دم تبدیل میشه به بازدم، برمیگرد. همین، هیچ چیزی بیشتر از این نیست. یعنی یه عالمه کار میشه کنار مدیتیشن انجام داد، اما همین شبکه مغز ما رو عوض میکنه. خیلی مسخره است. صدا ما استرس میکروفون تو. هی من دارم دستام دیگه نمیذارم. نه دیگه باش کاری نداره. خب یه نفس بکش، سه تا از این نفس. یه نفس عمیق بکش، استرس نگی، درست میشه. خب ولی واقعیتش اینه که ببین به مغز منطقی من تو میگیم آخه با تا نفس چی میخواد بشه؟
ولی مغز ما اینطوری کار میکنه، یعنی دقیقاً همین شکلی کار میکنه. فقط یاد میگیری یه لحظه افکار رو میذاری کنار و میاد و هر لحظه یه فکری اومد به اون فکر نگاه میکنی، میگی که این فکر رو من الان دارم و برمیگردی دوباره سراغ تنفست و این اتفاق میفته. بحث مایندفولنس، مدیتیشن و ذهن آگاهی تو دنیا ترند عجیبیه، وحشتناک داره باب میشه و تو تمام فضاهای کاری و اینها این بحث داره خیلی جدی گرفته میشه. MBSR یا مدیریت استرس مبتنی بر ذهن آگاهی الان یکی از قوی ترین روش‌ها برای مدیریت استرسه و بسیاری از رهبرای بزرگ دنیا نگاه میکنیم میان میگن که آقا مدیتیشن چقدر مهمه. باش، مدیتیشن خوبه. مرسی آقا خوبه، ولی فعلا شما تست کنید به ما خبرشو بدید خوبه یا نه. من شاید بعد از این صحبتات امتحانش بکنم، شاید هم نکنم. یکم مغز من تنبله، مغز من بعضی موقع میگه این کار نکن. مثلا میخوام انگلیسی یاد بگیرم، خیلی اشتیاقشو دارم ولی حالش ندارم، چیکار کنم؟ دو تا بحثه یا بگم شاید سه تا بحثه. یکی روش انجام اون کاره. مثلا میگم برای آدمای منطقی مدل مدیتیشن، من مدیتیشن مثلا بعد میریم سراغ زبان، یا آدمای سرشلوغ یادگیری زبان. خب الان مثلا شما خب بری سر کلاس زبان، نه وقتشو داری نه چیزی. مدل اقتصادی یاد گرفتن خیلی مهمه. من چطوری زبان یاد گرفتم؟ من اومدم گفتم آقا 1000 تا کلمه پرکاربرد انگلیسی رو پیدا کنم. هزار کلمه معمولا اون 504 نیستش که بقیه میخونن که اولین کلمش میشه ابندن. خب آخه ابندن من کجا استفاده میکنم؟ من واقعا شاید مثلا بگم توی یک سال اخیر یه بار استفاده کردم. 1000 کلمه پرکاربرد، اما ایزو آر، عدد 1 تا 10 و این چیزان، یعنی خیلی چیزای سادهن که احتمالاً هر کسی مثلا 400 500 تاشو بلده، حالا یا 100 تا 200 تاشو بلده، یه خورده تلاش اون 1000 تا رو میخونیم. وقتی این 1000 تا رو یاد بگیریم تقریبا از هر متنی میتونیم 40 50 درصدش رو بفهمیم. خیلی جالبه، 40 50 درصد میفهمیم. بعد حالا در یه حیطه تخصصی ما داریم کار میکنیم. حیطه تخصصیم چیه؟ استارتاپه، نوروساینس، پابلیک اسپیکینگ، هر حیطه‌ای که هست میری 200 300 کلمه تخصصی اون حیطه رو یاد میگیری. یعنی تقریبا با 1300 کلمه نه بیشتر. میدونی مشکل چیه؟ اینا بچه‌ها همه بلد، احتمالاً شاید اونایی که در اینو نگاه میکنن مشکلی بابت این نداره. مشکل روی اعتماد به نفس در صحبت کردن. الان راجع به اینم حتما صحبت میکنیم. این پس مورد اول روشه. خیلی روش رو اشتباه برمی‌دارن. مثلا واقعا فرض دیدم دیکشنری داشت حفظ میکرد، فکر میکرد این روش درسته. خب یه عالمه کلمه اون تو هست که اصلا خود آدمای نیتیو هم بلد نیستن. مثلا اینکه ما برای فارسی بیایم لغتنامه باز کنیم حفظ کنیم، اصلا چنین روشی نیست. پس مورد اول روشه. مورد دومی که وجود داره طرز فکره که من اصلا قراره چطور استفاده بکنم. بیشترین سرکوفت من راجع به زبان انگلیسی میدونی از کی خوردم؟ ایرانیا. بله. یعنی شما برو تو لندن صحبت کن، دیگه لندن مال اوناست دیگه، برو انگلیسی صحبت کن. اگه یک نفر بهت گفت زبانت بده یا اصلاحت کرد یا گفت تو چی میگی با این زبان، هیچی، هر چقدر بعد صحبت کنی میگن نه زبانت که خیلی خوبه. یعنی شما با هر کسی که صحبت میکنی خارج از ایران میبینی اوکی ان، به جز معلمای زبان تو ایران یا کسایی که زبانشون خوبه. البته معلمای زبان خوبو نمیگم، ما اونا طبیعتا خودشون اعتماد به نفس میدن. اما اینجا ما چون دوریم از فضای تعاملات بین المللی، 2 تا جلسه ندیدیم که آقا مدیر عامل فلان جام زبانش اصلا خوب نیست، اینطوری داره صحبت میکنه، آره اکسنت داره، بیانش خوب نیست و اون سختگیری وجود نداره. یه قسمت داستانم برمیگره به اون طرز فکر. شاید اینه. آره شاید مثلا من الان بیام صحبت کنم مشکلی واقعتش ندارم. چون زیاد صحبت نکردم حس میکنم که آقا اشتباه. و قضاوت دیگران خیلی مهمه. قضاوت دیگران، ترس از قضاوت دیگران. یعنی من یه جایی صحبت کنم که ایرانی ها باشن انقدر نگران قضاوتم جدا، ولی وقتی میرم مثلا سخنرانی انگلیسی هم دارم و اصلا نگرانش نیستم، چون میدونم الان اونقدی قضاوت نمیشم. چرا؟ چون اینا دیدن از همه جای دنیا دارن انگلیسی صحبت میکنن و زبان یک کس دیگه ایه، پس من قرار نیست مثل خودشون صحبت کنم. و این فاز نیتیو بودن رو من تو جای جز ایران ندیدم که باید نیتیو باشی. آره من مثلا دیدیم هندیه صحبت میکنه، پاکستانی، دبی، اماراتی فلان، اصلا نمیشه فهمید چی داره میگه. اصلا کامل 100 بردن اصلا تو نمیفهمی چی داره میگه، ولی کارش راه میفته و مدیر عامل فلان شرکته. دقیقاً و کارش راه میفته. یه قسمت هم پس میشه طرز فکر. یه قسمت هم میتونیم بگیم ترکیب اهمال کاری و ندونستن اینکه خب من یه مهارت جدیدو چیکار کنم. مغز ما نسبت به تغییر گارد داره، اصلا خوشحال نمیشه از اینکه تو زبان یاد بگیری، تاباوری یاد بگیری، سخنرانی یاد بگیری یا هر مهارت دیگه رو یاد بگیری. مغز خوشحال نمیشه به خاطر اینکه تو باید تغییر کنی و انرژی بسیار زیادی مصرف میکنه. حالا ما باید به روش‌های مغز رو گول بزنیم
مثلا من ببین کدوم کار برات راحت تره، این که بریم الان ورزش کنیم یا بری کفش ورزشی تو پات کنی، کدوم راحت تره؟ کفش ورزشی. زنده باد. ولی وقتی کفش ورزشی رو پات میکنی چه اتفاقی میفته؟ الان که پاک کردیم بریم دیگه. آها، من مغزمو همیشه اینطوری گول میزنم. یعنی من ماراتون میدوام، بعد خب واقعا تو کیلومترهای بالا به لحاظ ذهنی کار سختیه. دقیقاً کاری که میکنم میگم خب 1 کیلومتر فعلا برو، این 1 کیلومتر رو بریم. دقیقاً همینه، تیکه تیکه میبرم، بعد یهو به خودم میبینم شد 21 کیلومتر، شد انقدر. یعنی اینکه کارو خیلی بزرگ اگه بر خودمون در نظر بگیریم مغز فرار میکنه. یعنی من قرار نیستش که آره گامای کوچولو، من قرار نیستش زبان انگلیسی رو در حد فلان یاد بگیرم، من قراره الان 50 تا کلمه یاد بگیرم و تمام. پس اینجوری مثلا یکی نگاه می‌کنی یه ایرانی زبان مثل بلبل داره حرف میزنه، میگه من باید اینجوری باشم، من کجام این کجاست، و هیچ وقت بهش نمیرسیم چون وحشت میکنیم. بعد فرآیند یادگیری هم اینطوریه، اولش بسیار کندی، در ادامه رشد میکنی. یعنی من 10 سال پیش همونجا فکر کنم مثلا نشسته بودیم تو برج میلاد، بعد که زدیم تو سر خودمون ایونتمون خراب شد، بگیم که مثلا کجاییم مانول، تو فکر میکنی این جایگاه داشته باشی یا من اصلا تو ذهن من نمیرسید. من سری این کلاسای انگیزشی میرفتم، بعد هدفمو نوشته بودم 10 سال بعد، کی مثلا 8 سال پیش 10 سال بعد هدفمو نوشته بودم 10 میلیون تومان. 10 میلیون تومان چی؟ درآمد ماهانه. هدف من این بود. به $3000. خب من الان 150 تا کارمند دارم دیگه، چه عددی دارم پرداخت میکنم تو مجموعه شرکتام. طبیعتاً $3000 چیز نیستش دیگه، یعنی فرق میکنه. یعنی اصلا نمیتونستم تصور کنم چنین چیزیو، ولی الان میبینم اینطوریه. بعد آدمایی رو دارم میبینم که مثلا میگن این چه زندگی تو داری، این چه مثلا با کارآفرینایی که سطح خیلی بالا، میگن چه 4 تا شرکت کوچیک دور خود جمع کردی فکر می‌کنی داری کاری می‌کنی. یعنی مغز رشد میکنه. من الان اونو نمیفهمم، ولی آروم آروم میرم یهو به خودم میام این اتفاق افتاد. مثل نوشتن بچه اول ابتدایی دیدی وحشت میکنه درسای دبیرستان، اصلا نمیفهمه، ولی دبیرستان براش نرماله، میگه همینه دیگه داریم میریم. بعد کارهای بزرگو خیلی کوچیک بکنیم و قرار نیست اول خودمونو با حالت فعلی آدمایی که کارهای خیلی بزرگ انجام دادن مقایسه کنیم، چون فقط ما رو ناامید میکنه. بسیار. خب دیگه چی، برگردیم به اون ماکسیمم استفاده از مغز. یه مورد دیگه بحث اولویت بندیه. مغز ما اصلا بنده خدا شعور اولویت بندی نداره. یعنی اتوماتیک این که بدونی چی کار کنی اصلا متوجه نمیشه، میره سراغ جذاب ترین چیز. مثلا صبح که شروع میشه جذاب ترین چیز برای مغز چی میتونه باشه؟ اینستاگرام. آره، به خاطر اینکه میزان زیادی دوپامین میده و کاملا مغز شرطی شده، هیجانات خیلی بالایی تجربه میکنی، نمیدونی الان قراره بخندی، گریه کنی، خوشحال شی، کسی که مثلا علاقه‌مندی پیغام داده، رقیب تو میبینی، چه اتفاقی قراره بیفته نمیدونی، میره سراغ این. حالا واقعا اینستاگرام کجای زندگی یه کارآفرینه؟ اینو منی دارم میگم که مجموع پیجام 1 میلیون خورده فالوور داره دیگه، یعنی من دارم ازش پول در میارم مشخصا، ولی مصرف کننده اینستاگرام نیستم، تولید کنندم. این دوتا خیلی با هم فرق دارن. تا من میگم اینستاگرام نباید وقت بذاریم، سریع عده میگن آقا یعنی چی روند فلان، میگم بابا مصرف کنندش که نیستم، که مصرف نهایتا در حدی که بفهمم روندها چیه که بتونم تولید کنم، نه اینکه هر روز وقت بذارم بچرخم ببینم چطوریه، استوری همه رو نگاه کنم چه اتفاقی میفته. یعنی یکی از مهمترین چیزها به نظر من، دارم راجع به کارآفرینای خیلی سطح بالا صحبت میکنم، نه کسی که یه کسب و کاری انداخته موفق فلان اینا، یا یه مغازه‌ای داره همه میگن آفرین، یا یه آنلاین شاپی داره، من اونو نمیگم. کسایی که موفقیت‌های خارق‌العاده دارن به شدت نمیگن به چیزهایی که در مسیرشون نیست. یعنی خیلی جالب بود، من با کارآفرینای زیادی مصاحبه میکنم، ازشون این سوالا رو میپرسم، میگم که اگه یکی هی بیاد چیزای منفی بهت بگه، هی ناامیدت کنه، هی بترسونت از اتفاقات، چیکار میکنی؟ میگه اگه هدایت شه، حالا هر کی با ادبیات خودشون که بازاریه با یه کلمه ناجور، اون که مثلا خیلی شیک و کچلواریه یه جور دیگه، ولی خلاصه صحبت اینه، اگه هدایت شه هدایتش میکنم، نشه باش قطع ارتباط میکنم. و نمیگه. به بسیاری از مهمونیان نمیگم، به بسیاری از چیزایی که وقت تلف میکنن نمیگم، به بسیاری از روابط نمیگم، به بسیاری از اتفاقا نمیگم. اون نگفتن خیلی مهمه که چی بشه، که یه جای خالی بمونه برای کار مهم. من یه قانونی دارم به نام قانون جارو برقی. جارو برقی چطوری کار میکنه؟ یه موتوریه، هوای توی مخزن رو میکشه بیرون، یعنی داره فوت میکنه بیرون به اصطلاح، بعد یه خلایی ایجاد میشه. بعد خلا ما نداریم تو طبیعت، یعنی اگر که نابرابری باشه بعد سریع اینجا پرشه، هوا از توی لوله این جارو برقی میاد که این خلا رو پر کنه و به واسطه اون آشغالا کشیده میشن تو. و ما معمولاً یه خلایی داریم، کارمون و زندگیمون رو با کارهای مهم و اولویت‌های بالا پر نکردیم، به خاطر همین آشغال میکشیم. اینستاگرام میاد توش. اینستاگرام وقتی که میری ریل نگاه میکنی، انواع رقص، انواع چالش‌ها، انواع فلان، منظورم اینه.
بی انتها. دقیقاً تموم نمیشه. حالا اینکه من میگم اینستاگرام هر کدوم از اینا میتونه باشه ها، دوستایی که دارن وقتمون رو میگیرن، تعامل با آدمایی که بیخوده. مثلا اشتباه عمده مدیرا اینه بیشترین بازخوردو میذارن برای کارمندای بد. یعنی کارمندی که داره عالی کار میکنه به جای اینکه وقت بذاری هدایتش کنی که تو این کارو بکنی اینجوری میشی، مسیر شغلیت اینه، به جای اینکه اونو روش بدی همش داریم وقت میذاریم رو کارمندای بد. بعد اون کارمند عالیه دل سرد میشه، میگه خب واسه ما که وقت نمیذارن، کارمون هم که دیده نمیشه. یعنی کارمند خوبم از دست میدم، یا دل سرد میشه یا نهایتا هم اونجا میمونه. اونام که دقیقاً درست نمیشه، اعصابمون هم خورد میشه. مسئله اولویت بندیه. مغز ما فقط میره دنبال صدای بلندتر یا جذابتر. یعنی همین الان ما اینجا نشستیم، اگر یه صدای جیغی تو خیابون بیاد و یه چیز خیلی طبیعیه دیگه، جیغ کشیدن تو خیابون خیلی اتفاق میفته، تصادف یا فلان، مغز ما میره اونور ببینه چی شده، میگیم بابا یه گفتگو فلان اینطوری. مغز متوجه میشه صدای بلندتر توی سرمون، نه فقط جیغا، چیزی که ترند باشه، روند باشه. یا اون یا چیزی که هیجان انگیزتره. در صورتی که من اگه اول صبح بیام یه اولویت بندی انجام بدم خیلی متفاوت میشه. من یه ساعت شنی بعضی وقتا هدیه میدم به دوستانم، 3 دقیقه‌ایه. میگم آوردم تو ماشین. نه آوردم الکی گفتم. خب میگم 3 تا 3 دقیقه اول صبحتون رو به من بدین، بعد ببینید روزتون چطور میشه. مجموعاً 10 دقیقه، 3 تا 3 دقیقه، 9 دقیقه، یه خوردم وسطش 10 دقیقه. 3 دقیقه اول یه مدیتیشنه، 3 دقیقه مدیتیشن. 3 دقیقه دوم اولویت‌های امروزتو مشخص کن که مهمترین کارها به ترتیب چیه، 1 2 3 4 هر چیزی که هست، و بعد منطقی باشه دیگه. مثلا خیلی میگن آقا روزایی که کار زیاد داریم چیکار کنیم؟ میگم هیچ روزی نباید کار زیاد داشته باشید. اگه کار زیاد یعنی کاری که بهش نمیرسی. اگه یه کاری تو روزت گذاشتی که بهش نمیرسی، خب غیر واقعیه. همین الان باید اینو مدیریت کن که من امروز نمیرسم، پس اینو یا تاریخش رو عوض میکنم یا چیزی. میگن خب آقا مجبوریم انجامش بدیم. پس میرسی بهش یا نمیرسی بالاخره؟ اگه میرسی که خب باید انجامش بدی، اگر نمیرسی باید بذاری واسه روز دیگه. من هیچ روزی ندارم که کار زیادی داشته باشم به اندازه. 3 دقیقه اولویت بندی میکنیم کارهای مهمو، و 3 دقیقه بعدی فیدبک دادن به کارمنداست که چطوری کارتو داد انجام بدی و چه کاری انجام بدی. اونم کارمندی که مرتبط به توی دیگه. وقتی توی مجموعه داری چند صد تا کارمنده، طبیعتاً باید به اون آدمایی که کلیدی هستن اون فیدبک رو بدی. این 10 دقیقه رو واقعا تست کنم ببینن چه اتفاقی میفته. خوبه. خب الان یه چیزی می‌خواستم باحال بهت بگم، ازت بپرسم، این که خب چجوری جلوی مقایسه رو بگیریم برای مغز؟ مثلا بگیم آقا این مثلا پیام بهرامپور متولد کی؟ 71 من 67م، مثلا این میلیاردر من میلیونرم. ببین اولین نکته اینه که اصلا نمیشه جلوی مقایسه رو گرفت. یاد میگن خودتو مقایسه نکن. مغز ما با مقایسه دنیا رو میفهمه. اصلا ملاکی جز این نیستش. من جای عجیب غریب رفتن رو دوست دارم. رفته بودم اتیوپی و خیلی جالب بود. یه قبیله‌ای بود، قبیله مرسی. اینا کار عجیب غریبی میکردن، خودشون تیکه پاره میکردن، میزدن، اصلا وحشتناک بود. یعنی واقعا دوست داشتم. یکی از کاراشون بود که لبشون رو پاره میکردن، یه بشقاب میذاشتن تو لبشون. اصلا چیز وحشتناکی. و عشق میکردن. مثلا این بشقابم برای این بود که میگفتن که جذب میشه، جنس مخالف جذب میشه، حال میکنه. اینو بشقاب میدیدن حال میکردن. بدوی هم آره واقعا قبایل بدوی بودن. یعنی مثلا اولین بار بود خودشو میدید توی سلفی گوشی من، تا حالا چنین چیزی ندیده بود. فقط خودشو تو آب دیده بود، حتی آینه هم نداشتن. خیلی بدوی. بهشون گفتم که حالا زبونشون که مترجم میشه، یه مترجم داشتیم دیگه. من انگلیسی میگفتم، اون به زبون اون قبیله ترجمه میکرد. گفتم دوست داری بری بقیه جای دنیا رو ببینی؟ گفتش که شما میان اینجا با ما عکس میگیرید، پس شما با ما حال میکنید، من کجا بیام؟ بعد همینجوری مونده بودم راست میگه دیگه. خیلی هم خوشحالن، عشق میکنن اونجا با دور همی، واسه خودشون هم دیگه با شلاق میزنن تو جشناشون، تو جشن با شلاق میزنن هم. و خیلی جالب. ببین چیزی ندیده که مقایسه کنه، اما یه تعداد از اون آدما از این قبیله خارج شدن، اومدن بیرون، دنیا رو دیدن و دیگه اصلا حاضر نیستن برگردن. مغز ما با مقایسه میفهمه. یعنی اگه تو اون قبیله باشیم استانداردمون اونه، توی قبیله نباشیم شکلی. یه مثال بزنم. یه دقیقه فرض کن یه فردی که کارمنده معمولی، اصلا بی احترامی به کسی، من پدرم مثال میزنم بی احترامی نشه، پدر من یه کارمنده، حقوق الان بازنشستگیش فکر کنم 7 میلیون تومانه. خب بعد صبح بیدار شه جای من باشه، بعد نگاه میکنه، خب شرایطو میبینه، درآمدو میبینه، فلان، چه اتفاقی میفته؟ بعد از یه ماه 2 ماه قطعا درآمد میاد پایین، چون اصلا اینقدر زیاد نمیخواد، فکر نمیکنه، تو ذهنش داره با 7 تومن خودش مقایسه میکنه، اینو میاره پایین. حالا فرض کن ایلان ماسک یه روز بیدار شه جای من باشه، میگه این چه زندگی سگیه که داره، این مثلا چند میلیون دلار تو حسابت داری، چی کار میتونی بکنی؟ مقایسه‌ای که تو سرش هست کاملا متفاوته با مقایسه یک فضا این مدلی و خیلی مثال‌های دیگه. حالا چیکار کنیم مغزمون مقایسه مخرب نکنه؟
هیچ راهی وجود نداره. بعد از مقایسه است که ما باید یه کاری انجام بدیم. یعنی اون لحظه‌ای که مغز من داره میگه فلانی اینجاست من اونجام، بهت بگم که آره اونجاست من اینجام، اما چند تا چیز، چه چیزهاییمون مثل همه، چه چیزایی نیست، سابقه خانوادگیمون مثل همه، و من چقدر از اون آدم میدونم. اصلا خیلی من شو آف خیلی زیاده دیگه تو کار ما اصلا تو اینستاگرام. آره ببین یه مثال ساده، شما یه خونه معمولی در تهران داشته باشی، الان که داریم با هم صحبت میکنیم قیمتش چقدره؟ 10 میلیارد 15 میلیارد 10 میلیارد 15 میلیارد. شما خیلی وضعیت خوبه، معمولی 10 15 تومنه خب ولی معمولی میگه آقا 7 میلیارد 8 میلیارد هست. حالا یه ماشین خیلی خوب بخوای تو ایران سوار شی چقدر باید پول بدی؟ 2 میلیارد. خیلی بهترش کنیم، صدا بردار منو ببخش خیلی بهترش کنیم آقا مثلا 7 8 میلیارد دیگه. یعنی یه خونه معمولی که نمیتونی تو اینستاگرام پوزشو بدی میشه 7 8 میلیارد، ولی یه ماشینی که میتونی چش همه رو باهاش در بیاری میشه 7 8 میلیارد. و بسیاری از آدما دارن این کارو میکنن، تماما رو چیزهایی دارن هزینه میکنن که دیده میشه تو چشمه و این اتفاق میفته. و به شدت اینستاگرام داره مقایسه ما رو خراب میکنه. و بعد یادمون باشه اینستاگرام کیه؟ بهترین لحظه های بهترین آدمایی که ما فالو کردیم. ما هم هر کسی فالو نمی‌کنیم که مثلا یکی استوری میذاره سلام من امروز بدبختم، خب فالوش نمی‌کنی. آدم درستابی رو فالو می‌کنی یا دوست و آشناته و اون بهترین لحظه‌اشو میذاره. لحظه‌ای که مثلا داره خیانت می‌کنه به همسرش رو که نمیذاره، لحظه‌ای که کارمندش مثلا دو تا حرف ناجور بهش زده گفته تو لیاقت مدیریت نداری که نمیذاره، جشن تولد شرکتش رو میذاره، جشن نمیدونم فلان رو میذاره. یعنی ما داریم خوشگل از شرکت بهترین بهترین اتفاقا. حالا همونجا میگه بچه‌ها می‌خوام عکس بگیرم، همه آشغالا رو میذارن کنار، یه عکس ساده میخواد اتفاق بیفته. یا من الان که دارم صحبت میکنم که نمیام از بدبختیام بگم، اگرم بگم بدبختیای گذشته‌مو میگم که بگم الان خیلی خوب و نایس و اینام، یعنی مشکلات معمولا گفته نمیشه. پس باید بفهمی آقا این بی‌اعتباره، یعنی این حسی که دارم، همین آگاه که میشی آها این مقایسه بی‌اعتباره، واقعی نیست. وقتی میفهمی واقعی نیست این اتفاق قشنگه میفته و مغز یواش یواش آگاه میشه. مسئله اون آگاهی است، وگرنه نمیشه جلوی مقایسه رو گرفت. پس آگاهی از شرایط موجود، آن چیزی که داری و اینکه چطور میتونی به اون چیزی که میخوای برسی. آره. و یه مورد دیگه هم این هستش که اصلا مسیر هیچ ربطی به هم نداره. یعنی پشتوانه‌ای که این فضا است، همه میگن ما از صفر شروع کردیم فلان، ولی هیچکی از صفر شروع نکرده. حداقلش اینه که شما یه سری کد ژنتیکی از والدینت گرفتی که مثلا معلولیت ذهنی نداشتی، یعنی حداقلشه دیگه، چون اگه داشتی الان اینجا نبودی دیگه. هیچ کدوممون از صفر شروع نکردیم، یه عالمه چیز هممون داریم. ممکنه یکی به لازم مالی بگیم هیچی نگرفته از خانواده‌اش، ولی قطعا ما همه داستانو نمیدونیم. حتما خودت هم رفیقای داشتی توی کارآفرینا که میدونی بچه پول داره ولی یه جوری داستانو تعریف میکنه با دست خالی شروع کردن، بعد تو مثلا میخوای یه پولی کمک کنی بهش که تو چقدر سختی کشیدی، ولی نمیگه اون لحظه که همون موقع که مثلا داشته سختی میکشیده تو دفتری که بابا جونش به نامش کرده بوده داشته کار میکرده و لحظه‌های سختو میگذرونده. این خیلی مهمه که بدونیم. آره بدونیم که این چیزا واقعی نیست و جدی نیست. یعنی خیلی وقتا میگیم فتوشاپه، زندگی بقیه فتوشاپه، چیزی که میخوان به نشون میدن. خیلی خوب خیلی خوب. یه صحبتی در مورد کردی که کارآفرین بزرگ، رهبران بزرگ نگفتن بلدن. چجوری باید ارتقا بدیم تو خود؟ مهمترین مسئلهش بحث قضاوت دیگه. ما چرا نه نمیگیم به بقیه؟ مثلا یکی بهم میگه آقا بریم شام بیرون، یکی میگه ببینیم تو، مثلا دوست قدیمیمه بهم میگه بریم شام بیرون، بعد من نگاه میکنم من 14 روز اومدم ایران و این کارا رو باید انجام بدم و سخته. یه مثال خودمه. حالا کافی شاپ بودی قبل اونجا؟ خب با کی بودم کافی شاپ؟ با کارمندان بودم. یعنی کارمندی که تا حالا ندیدمش، میگم مدیر یکی از شرکت‌ها من تا حالا ندیده بودم، کاملا دورکار بود، رفتم اونجا. اینطوری به این معنی نیستش که من تفریح نمی‌کنم، اتفاقا یکی از بحث‌های مهم اینه که تفریح درست داشته باشیم، اما اولویته. حالا اون دوستو نگاه می‌کنم میگم آقا من بین اینکه با این دوستم برم بیرون یا با خانواده‌ام وقت بذارم، مثلا پدر و مادرم یا فلان، این اولویت خیلی اینجا مسئله مهمیه که چیه و چی به دست میارم. منتها به خانواده‌ام میتونم بگم بیرون کار داشتم ولی دوستم این حالا خودشو گرفته، فکر کرده کی حالا تو مدرسه داشت اینجا جلو آبخوری مثلا فلان، بعد راستم میگه واقعا فلان، بعد من خیلی شهر بودم بارها اخراج میشدم، حالا این الان واسه خودشو گرفته، نگران اون قضاوته‌ای. یا میشه یه سوال ازت بپرسم، میشه فلان کارو بکنم، به شدت نگران اون قضاوته‌ای. ولی واقعیتش اینه اگه نتایج خارق العاده می‌خوایم به جای بعد منفور باشیم، آدم‌ها خوششون نمیاد. رشد ما خیلی وقتا میشه خاری تو چشم بقیه.
به جز آدمایی که عزت نفس دارن. اونا که عزت نفس دارن عشق میکنن، میگن به به ماشاءالله چه کردی. آقا من نگاه میکنم میگم آقا هر بار مثلا مانوئل با هم صحبت میکنه میگه پیام دمت گرم فلان، دوست مشترک مثلا میگه اتفاقا مانوئل هم گفت آفرین پیام فلانه. خب آقا این عزت نفس داره اوکیه. ولی نگاه میکنی میبینی یکی دیگه هی اون عزت نفس رو نداره، هی حس بد میگیره چون خودشو احساس ارزشمندی نداره. بهترین راه برای اینکه حالش خوب شه اینه که بقیه رو بیاره پایین بزنه. آره و بزنه و تخریب کنه و میبینیم خیلی زیاده به خاطر اینکه اون احساس ارزشمندی رو خیلی وقتا نگرفتیم. البته خب بعضی از دوستان واقعا ارزشمند نیستن، بعضیا واقعا ارزشمندن دیگه. باید حواستون باشه که کیو بهش ارج و قرب میدید، کیو به قول معروف شد. یعنی فکر میکنم از پیشرفت همه نباید خوشحال شد. ولی آره نباید خوشحال شد، ولی مثلا حالا چه فایده‌ای داره الان من تو بشینیم بگیم که فلانی فلان شده با فلانی زداوند کرده، خب به من چی اضافه میشه؟ هیچ. فقط اون لحظه بهش فقط آره اعصابتو منو ناامید میکنه دیگه. مثلا من یه عالمه این واقعیتیه، شما اگر خانواده‌ات پولدار بشه احتمال اینکه تو هم پولدار بشی خیلی زیاده. بله. به خاطر اینکه تو از صفر شروع نمی‌کنی. یعنی مثلا تو وقتی خانواده ثروتمندی داشته باشی اصلا نمیری جایی که 7 میلیون حقوق پای وزارت کار بگیرن، دلیلی نداره. بله. از همون اول اون ارتباطاتو میگیری با 20 تومن شروع می‌کنی، با 20 تومن کارمندی شروع می‌کنی. محیط هم خیلی تاثیر داره. 100% استاندارد ذهنیمون رو برده بالا، شبکه ارتباطیمون هست، آدمایی که تعامل دارن و همه اینا. حتی مثلا تو این محیطی که سطح پایین‌تر باشه، مثلا تو حقوقت مثلا 5 میلیون تومانه، اوریج اون آدما نهایتا 10-15 میلیونه، خب تو داری میگه 5 برابر دیگران من بهترم. ولی اگه توی این محیط دیگه ببینی همه حداقل 100 تومن 200 تومن از درآمدشونه، دقیقاً میگه چرا یعنی اینقدر عقبم. یعنی اون البته نمیگه، خب مغز خودش سعی میکنه که خودش رو اداپت بکنه با چیز دیگه و همین میشه. حالا من بشینم الان راجع به اون آدمی که لایق موفقیت نیست، که بسیاری از آدم‌ها لایق موفقیت نیستن، شانس آوردن، اصلا تو این هیچ تردیدی نیست. هر کم بگن همه با تلاش و اینا حرف بیخودیه. ولی خب من راجع به اونو صحبت کنم چه اتفاقی میفته؟ سرخورده میشم. من یه مدتی دقیقاً اینطوری بود، با یه کلونی بچه پولدارا ارتباط داشتم. مثلا نگاه می‌کردم توی 26 سالگی مدیر عامل فلان جا شد. بعد اون فلان جای کاش میشد بگم کجاست. اصلا وحشت می‌کنی ببین مدیر عاملش 26 سال این فلانی اینو داره، اون هنوز مثلا وقتی میگم بچه پولدار خیلی واقعاً بچه پولدارا، یعنی نه مثلا یک کمی پولدار. خب من اونجا واقعا حالم بد شد. بعد هی میگفتم این که مفخوره، این که فلانه. بعد یه لحظه گفتم خب پیام میخوای چیکار کنی؟ میخوای بشینی اثبات کنی همشون مفخورن، همشون شانس آوردن و اگه اینطوری، یا میخوای بگی خب حالا من با زندگی میتونم چیکار بکنم؟ و اون روزی که با خودم رو راست شدم، اولا ارتباطم با اون آدم خیلی بهتر شد. به هر حال میتونن دوستای من باشن، باشه شانس آوردن دیگه، تو هم تو خیلی چیزا شانس آوردی. ما اگه هممون اتیوپی به دنیا می اومدیم الان شاید اصلا مسیر زندگیمون یه چیز دیگه بود، دنبال دمپایی پاره بودیم. ما هم شانس آوردیم خیلی وقتا. تمام کسایی که این برنامه رو میبینن دنبال آب آشامیدنی نیستن، ولی حدود 2-3 میلیارد نفر این چالش رو تو دنیا دارن الان. 2-3 میلیارد نفر. ولی کسایی که برنامه میگن خب شانس آوردیم دیگه. این که واسش تلاش که خیلی همون نکردیم که بوده از اول. که جبر جغرافی ما رو انداخته تو ایران. ببین یه واقعیتی رو باید بگم. اول از همه من میدونید خیلی به شرایط منتقدم. جزء معدود کسایی هم بودم که با توجه اینکه تریبون داشتن انتقادشون رو گفتن، بهاشم دادم و دردسرایی که داشتم و همه اینا. یعنی اینجا نیست بگم نه شرایط خوبه، نه شرایط باید خیلی بهتر باشه، بی‌کفایتی خیلی زیاد. همه اینا رو میدونیم، اصلا لازم نیست من بگم، هر آدم عاقل اینو میدونه. اما حرف من چیه؟ فرض کن یه گویه اسم حدود 200 تا کشور رو انداختن توش، بعد میگن که میخوای یه بار دیگه بهت شانس بدیم، قرعه کشی کنیم اسم یکی از این کشورها در میاد. اگر ریاضی بدونیم و عقل داشته باشیم اصلا نباید قبول کنیم، به خاطر اینکه احتمال اینکه شرایط بسیار بدتری داشته باشیم خیلی بیشتر. چون کشور بدبختری داریم. آره هست. اصلا منکر این نیستم که شرایط بده، بیکفایتی هست، قوانین عوض میشه دیگه. به هر حال چند تا کسب و کار دارم اینجا دیگه، میدونم چه بلایی داره سر من میاد و درگیر این داستان هستم. همین تورم کافیه، اصلا مجوزا نه، گیر و گورا نه و همه اینا نه. ولی این گویه رو در نظر بگیریم. بله ما معمولا داریم نگاه می‌کنیم کانادا، امریکا، مثلا استرالیا، یه جاهایی تو اروپا و تمام. ولی خیلی جای دیگه تو دنیا هست که به هیچ عنوان حاضر نیستیم اونجوری زندگی کنیم. به هیچ عنوان. حدود 700-800 میلیون نفر، یعنی 10 برابر جمعیت ایران، باید 3 تا 4 ساعت برن به منبع آب آلوده برسن. همین. و اگر یه سرماخوردگی بچه‌شون داشته باشه، به خاطر اینکه نمیتونن آنتی بیوتیک بخرن، بچه میمیره. یعنی 10 برابر جمعیت ایران در حال حاضر این مشکل رو دارن. و بعد درجا نمیرسیم بعدش به ایران، کلی این وسط فضا وجود داره. بنابراین به نظر میرسه که باید یه خورده حواسمون باشه کجاییم. پس چرا خودت اوکی؟
اصلا به این معنی نیستش که بگم نریم و اینها. من به همه همیشه توصیه میکنم که من به دوستایی که امریکایی هستن نیتیو اونجا میگم برو بقیه دنیا رو نگاه کن و من کاملا با این موافقم و ضمن اگه میتونی کیفیت زندگی تو ببری بالا حتما ببر، اصلا تو این هیچ تردیدی نیستش. الان ترکیه هم من معمولا 1 سال و نیم 2 سال برنامه‌ام که هر جا بمونم بعد میرم کشور بعدی، مقصد بعدی میرم میچرخم دنیا رو نگاه میکنم، یعنی اصلا این مدلم این شکلی نیستش. اما کسب و کارام تو ایرانه، یعنی پاسخ به بجز یک کسب و کارم که یه بروکر فارکس اون خارج از ایران هست که منم 1/4 دارم، همش برای من نیست، بجز اون همش تو ایرانه. یعنی اصلا اینکه بگم ها خودت پس چرا خارج از ایرانی، بخاطر من درآمدم اینجاست، این تو همین فضایی که خیلی‌ها میگن خوب نیست و نمیشه کار کرد و اینا دارم کار میکنم. فضاش هم استارتاپیه، آنلاینه و این فضایی که داریم میبینیم. باز میگن نه شما فقط با آموزش و پکیج فهمیدین، خب دور مجموعه دیگه چی، اصلا نه برند شخصیه نه چیزی، یعنی کاملا فضای استارتاپی هستش. ولی این طرز فکر هستش. اگه بخوایم ایراد پیدا بکنیم همه جا میتونیم ایراد پیدا بکنیم. آره ایراد بشه پیدا کرد. اوکی بسیار عالی. خیلی ممنونم بابت نکاتی که گفتی. خیلی میشه باهات صحبت کرد وقت، اما کم کم داره تموم میشه. میخوام ببینم اگه چیزی مونده که نگفتیم یا دوست داری بگی که تو این نکته که کلا ما چطور میتونیم یه مغز کارآفرین رو تو خودمون بیشتر بکنیم، به ظرفیتش رو بهتر بکنیم یا خطاش رو کم بکنیم. به نظر من کلمه اجایل یا چابک توی فضای استارتاپی خیلی رفته به سمت برنامه نویسی و منتال اجیلیتی یا چابکی ذهنی فراموش شده. شاید یه خود بعد مرور کنیم. کلا متدولوژی اجایل میگه آقا سریع برو و خیلی تا همین میگیرن. یه ادامه ای داره، سریع برو، تست کن، یاد بگیر، برگرد. یعنی یا متوجه شو که این مسیر درسته ادامه بده یا پیوت کن. ولی متاسفانه ما معمولا این قسمت یادگیری رو خیلی فراموش کردیم و تست نمی‌کنیم. به نظرم این مهمترین هدیه‌ای که میتونیم به خودمون بدیم و چون خیلی دوستت دارم جان من مدیتیشن کن. مدیتیشن میکنم. باشه. مرسی ازت پیام جان، خیلی زحمت ممنونم. خیلی ممنونم از مجموعه خوبت، هم ممنونیم بابت اسپانسرشیپ این مجموعه از ویدیوهامون. مرسی از شما که با ما بودید. دمتون گرم. فعلا. راست تو یا راست ایشون؟ خب باش. چون تو همیشه راست خودتو میگیاره. اینو بذار اینور، اینو بذار اینور. بله. به این شکل. دست شما در نکنه. سلام، من مانوئل عباد داشته باشه. خب سلام علیکم مجددا، در خدمت آقای پیام. اینجا فقط خراب میشه، بقیه‌اش دیگه درست میشه. فکر کنم 15 دقیقه اصلا پیامو نداشتیم، نه با اون داشتیم. بریک بدیم بریم و برگردیم. خب الان ولی نمیریم و بر نمیگردیم. من بریک میخوام. بریک برو بریک. نه میخوام. خب باشه.